وزارت دفاع افغانستان تا به حال چقدر طیاره‌های نظامی را ترمیم و آماده پرواز نموده است؟ این وسایط نظامی توسط انجینران کدام کشور ترمیم شده است؟ و دستاوردهای وزارت دفاع امارات اسلامی در عرصه ترمیم وسایط نظامی حکومتی پیشین. وزارت دفاع امارات اسلامی میگوید که مهندسان فرماندهی نیروهای هوایی این وزارت بیش از 60 چرخبال و هواپیماهای مختلف را تاکنون بازسازی و ترمیم کردند. مقامات این وزارت میگویند که 3 هواپیمای مسافربری نظامی نیز بازسازی شده است. عنایت الله خوارزمی سخنگوی وزارت دفاع امارات اسلامی در این باره گفته است تیم انجینری و تکنیکی قماندانی قوای هوایی تاکنون بیش از 60 طیاره‌های مختلف را ترمیم کردند و آماده خدمتگزاری می باشد. 2 بال طیاره ترانسپورتی نظامی نوع AN-32 و 1 بال طیاره AN-26 ترانسپورتی توسط این تیم ترمیم و آماده فعالیت شدند. شماری از آگاهان نظامی به این باور هستند که برای ایجاد یک اردوی منظم نیروهای هوایی توانا نیاز است و باید ظرفیت‌های دیگر نیز با نیروهای هوایی امارات اسلامی یکجا شوند. بر بنیاد اطلاعات وزارت دفاع امارات اسلامی، روند بازسازی چرخبال‌ها و هواپیماهای آسیب دیده ادامه دارد. پیش از این امارات اسلامی گفته بود که بیش از 40 چرخبال افغانستان در هنگام سقوط دولت پیشین توسط نظامیان حکومت پیشین به کشور تاجیکستان و ازبکستان منتقل شدند. با گفته مقامات وزارت دفاع ملی افغانستان، کار ترمیم طیاره‌های تخریب شده به گونه جدی آغاز شده و قرار است تا 1 سال دیگر تمام این طیاره‌هایی که تخریب شده اند دوباره فعال و مورد استفاده قرار بگیرند. اسلحه و تجهیزات زیادی دارند، امکانات زیاد به دست دارند. فصیح الدین فطرت، لوی رئیس قوای مسلح افغانستان، در این مورد میگوید که تاکنون 19 بال هلیکوپتر و 25 بال طیاره‌های ثابت توسط انجینران مسلکی ما دوباره ترمیم شده است. این هلیکوپترهای جنگی باید دوباره ترمیم شوند، زیرا نیروهای دفاعی کشور در حالات اضطراری به این طیاره‌ها نیاز دارند. در کنار آن باید انجینران مجرب که آشنایی با تمام پرزجات این طیاره‌ها دارند باید استخدام و اگر چنین افرادی از حکومت پیشین هم هستند حفظ شوند. مسئولان در وزارت دفاع امارات اسلامی میگویند که یک بالگرد تخریب شده ساخت آمریکا را نیز دوباره ترمیم و آماده پرواز کردند. در حال حاضر امارات اسلامی حدود 80 فروند بالگرد و هواپیما در اختیار دارد که اکثر آنها هنگام سقوط حکومت پیشین غیر فعال و یا هم به گونه‌ای تخریب شده بودند. با این حال شماری از آگاهان نظامی قوای هوایی را ستون فقرات اردوی ملی یک کشور خوانده و بر ترمیم دوباره طیاره‌های جنگی افغانستان تاکید دارند و میگویند برای یک اردوی قوی و تکمیل نیروهای نظامی نخست باید حریم‌های هوایی و زمینی حفظ شود. یکی از اولویت‌ها برای این کار تقویت قوای هوایی است.
وزارت دفاع امارات اسلامی چند پیش نیز از ترمیم یک فرمان هواپیمای جنگی نوع سوپر توکانو توسط تیم انجینری این وزارت خبر داده بود. این وزارت گفته بود که این هواپیمای جنگی توسط تیم انجینری لوای هوایی امارات اسلامی در شهر مزار شریف ترمیم و آماده پرواز شده است. همچنان وزارت دفاع ملی امارات اسلامی از ترمیم و فعالسازی 20 تانک چنگدار نوع روسی توسط انجینران این وزارت خبر داده است. دفتر مطبوعاتی وزارت دفاع ملی امارات اسلامی با نشر یک خبرنامه گفته است 20 اراده تانک چنگدار مربوط کندک زرهدار لوای دوم پیاده قول-اردوی 213 مرکزی که قسماً تخریب و غیر فعال و قابل استفاده نبودند دوباره ترمیم و آماده فعالیت در میدانهای محاربه شدند. ملا امیرخان حقانی قماندان قول-اردوی 213 مرکز ضمن قدردانی از تلاش‌های تیم انجینری هدایات لازم را در جهت حفظ از داشته‌های نظامی به مجاهدین صادر نموده است. این در حالی است که در این اواخر صدها اراده وسایط کوچک و بزرگ نظامی مربوط به وزارت دفاع ملی که غیر فعال بودند از سوی تیم تکنیکی و انجینری وزارت دفاع ملی در مرکز و قول-اردوها ترمیم و دوباره فعال شدند. این سلاح و وسایط نظامی شامل 126 میل سلاح‌های مختلف نوع، 10 تانک هاموی زیریهی، رنجر و موتورسیکلت‌های 4 تایره می باشد که در آمریت تکنیکی لوای سیوم خالد بن ولید قول-اردوی 209 الفتح وزارت دفاع ملی ترمیم و فعال گردیدند. ترمیم این تانک ها و وسایل نظامی توسط انجینران خود افغانستان صورت گرفته است. این وسایل توسط نیروهای نظامی پیشین تخریب و غیر فعال شده بودند. تمام این وسایل نظامی از ولایت‌های مختلف افغانستان جمع آوری شده و به قول-اردوها انتقال داده شده است تا ترمیم و دوباره آماده محاربه در میدان‌های نبرد شوند.